تو تاریکی عمیق شب یهویی چشمات باز میشه، اما نه تو دنیای واقعی، بلکه تو دنیای خواب. خودت رو تو اتاقی میبینی که سالها پیش ترکش کردی، یا شاید توی جاده بی انتها که بوی بارون و خاک نمخورده میده. تو چند قدمی تو یه چهره قرار داره که قلبش مدت هاست از تپش ایستاده. کسی که دستاش سرد شده، صداش تو خاطرات قدیمی گم شده و بدنش تو دل خاک آروم گرفته. اون درست مقابل تو وایساده، لبخند میزنه، نگاهت میکنه، یا شاید با یه لحن نگران یه کلماتی رو به زبون میاره. انگشتات به لرزه میافتن، نفست تو سینه حبس میشه و یه سرمای عجیب تمام وجودت رو میگیره. یه آمیزه ای از یه شوق بیپایان و یه ترس عمیق به قلب ساختار روانیت فشار میاره. تو میخوای بغلش کنی، میخوای بپرسی کجا بودی این همه مدت، اما یهویی یه صدا، یه زنگ یا یه نور شدید تو رو پرتاب میکنه به آگاهی تلخ هوشیاری. بیدار میشی، بالشت نمناکه و بار سنگین حقیقت روی سینت سنگینی میکنه. اون دیگه نیست. اما چرا امشب اومد؟ کتاب‌های سنتی تعبیر خواب به سرعت یه نسخه ساده و سطحی برات میپیچن. یکی میگه این خواب نشونه طول عمر توه و یکی دیگه اون رو خبر از اومدن مسافر یا طلب خیرات میدونه. این پاسخ‌های قالبی یه تسکین موقت برای روح زخمی انسان هستن، اما روان رو قانع نمی‌کنن. فروید پدر روانکاوی وقتی برای نخستین بار پرده از اسرار جهان خواب برداشت، به ما یاد داد که خوابها هیچ وقت پیشگویی آینده نیستند، بلکه زمزمه‌های وحشی، سرکوب شده و بیرحمانه ناخودآگاه ما تو بستر حال و گذشتن. رویاهایی که تو اون افرادی که از دنیا رفتن برمیگردن، ساده ترین و در عین حال پیچیده ترین برون ریزی ساختار روانی انسان هستند. این خوابها یه سفر به جهان مردگان نیستن، بلکه یه آینه تمام نما از خواسته ها، حسرت ها، گناه های سرکوب شده و پیوندهای گسسته تو درون دستگاه روانی خود تو هستن. رویای دیدار با فردی که از دنیا رفته یه پیام ناخودآگاهه که فریاد میزنه بخشی از روان تو همراه با اون فرد زیر خاک رفته، یا بخشی از اون هنوز تو وجود تو زنده است و میسوزه. برای درک عمیق این پدیده باید از پوسته و ظاهر خوابی که دیدیم بگذریم و به معماری پنهان ذهن وارد شیم. فروید تو نظریه بنیادین خودش خواب رو به دو بخش اصلی تقسیم میکنه: محتوای آشکار و محتوای پنهان. محتوای آشکار همون چیزیه که تو خواب دیدی، یعنی فرد درگذشته‌ای که روبروت وایساده، کلماتی که گفته و فضایی که تو اون قرار داشتی. اما محتوای پنهان لایه‌های عمیق روانی، تمایلات سرکوب شده و تعارضات ناخودآگاهیه که ایگو یا من هوشیار تو طول روز به اونها اجازه بروز نداده. وقتی کسی از دنیا میره، ذهن انسان با واقعیت تلخی روبرو میشه که پذیرش اون برای دستگاه روانی فوق‌العاده دردناکه. دستگاه روانی برای محافظت از خودش در برابر شوک ویرانگر فقدان مکانیزم‌های دفاعی پیچیده‌ای رو فعال میکنه. یکی از عمیق‌ترین این مکانیزم‌ها ارضای آرزو تو خوابه. تو روانکاوی فرویدی بنیادی ترین کارکرد هر خواب ارضای یه آرزوی سرکوب شده یا برآورده نشده است. وقتی شخص عزیزی رو از دست میدی، آرزوی بنیادین روان تو برگردوندن زمان، آغوش مجدد و شنیدن دوباره صدای اونه.
ناخودآگاه تو ساعات خاموشی ایگو، یعنی تو ساعات خواب، رویای حضور اون رو میبافه تا ناامیدی دردناک دنیای بیداری رو خنثی کنه. روان تو خواب واقعیت دردناک مرگ رو انکار میکنه تا یه لحظات شیرین هرچند توهمی از وصال رو بازسازی کنه. اما این تمام داستان نیست. اگه این خوابها صرفاً یه دیدار شیرین بودن، چرا اغلب با احساس گناه، اضطراب عمیق و وحشت همراه هستند؟ پاسخ تو مکانیزم فشرده سازی و بازنمایی نمادین نهفته است. تو فرایند کار خواب، ذهن تو مثل یک کارگردان بیرحم و در عین حال هوشمند عمل میکنه. مکانیزم فشرده سازی افکار، خاطرات، گناه‌ها و رفتارهای متعددی رو توی تصویر واحد، یعنی تصویر فرد متوفی، فشرده میکنه. ممکنه اون فرد تو خواب تو صرفاً خودش نباشه، بلکه یه نماد از یه دوره از زندگیت، احساس امنیت از دست رفته یا یه سایه سنگین از حسرت‌های گذشته باشه. به عنوان مثال، اگه پدر یا مادر از دست رفتت رو تو خواب میبینی، ذهن تو تمام نیازهات به حمایت، احساس گناهت از فروگذاری‌ها تو گذشته و ترس‌های فعلیت از آینده رو تو قالب چهره اون فشرده کرده. علاوه بر این، روابط انسانی هیچ وقت تک‌بعدی نیستن. ما انسان‌ها در برابر عزیزترین افراد زندگیمون یه عاطفه متناقض و دوگانه داریم. یه آمیزه‌ای از عشق عمیق و خشم سرکوب شده. تو روانکاوی این احساسات متناقض به ویژه بعد از مرگ افراد یه بار روانی سهمگین ایجاد میکنه. وقتی کسی از دنیا میره، طبق رویه‌های فرهنگی و روانی ما، تمام خشم‌ها، گلایه‌ها و کینه‌های کوچیکی که نسبت به اون داشتیم رو سرکوب میکنیم. چون ابراز خشم نسبت به یه فردی که از دنیا رفته تو هوشیاری شرم‌آور و غیر اخلاقی تلقی میشه. اما این خشم‌ها نابود نمیشن، بلکه به عمق ناخودآگاه رونده میشن. ناخودآگاه این بار خشم سرکوب شده رو همراه با عشق ترکیب میکنه و تو خواب به شکل یه چهره غمگین، خشمگین یا سرزنشگر از فرد متوفی بازسازی میکنه. فرد متوفی تو خواب در واقع مجری دادگاه درونی توه. یه چهره که سوپر ایگو یا ابرخود تو به خودش میگیره تا تو رو به خاطر کارهای نکرده، حرفهای نگفته یا احساسات پنهانت مجازات کنه. ریشه های این خواب ها اغلب به عمیق‌ترین طبقات روان، یعنی خاطرات سرکوب شده دوران کودکی برمیگردن. تو الگوی تکامل روانی فروید، اولین پیوندهای عاطفی ما با والدین یا سرپرستامون الگوی تمام روابط بعدی ما رو میسازن. وقتی یه فرد کلیدی تو زندگی میمیره، انگار ساختار درونی کودکی که تو وجود ما زنده است ترک برمیداره. اون کودک درون مرگ رو نه به عنوان یه پدیده طبیعی و بیولوژیک، بلکه به عنوان یه ترک شدگی، یه مجازات یا یه فقدان غیرقابل بخشش درک میکنه. فرد متوفی تو خواب شما ظاهر میشه چون کودک درون شما هنوز نتونسته فرایند سوگواری رو به پایان برسونه. کودک درون شما هنوز منتظر بازگشت اونه تا تاییدش کنه، اون رو ببخشه یا دستش رو بگیره. خواب صحنه بازآفرینی این تروماهای نخستینه. برای درک کامل این سیستم پیچیده به بررسی یه پرونده بالینی با اسم مستعار آرش میپردازیم که میتونه زوایای تاریک ذهن شما رو روشن کنه. آرش یه مرد 35 ساله و یه مهندس موفق بود که با شکایت کابوس‌های مکرر و فرساینده مراجعه کرد. اون ماها بود که هر چند شب یک بار خواب پدر متوفیش رو میدید. پدر آرش 2 سال قبل بر اثر یه بیماری مزمن فوت کرده بود. تو خوابهای آرش پدرش همیشه تو گوشه یه خونه قدیمی و تاریک نشسته بود. بدنش ضعیف بود و رو به تحلیل و با یه نگاه سرد و خاموش به آرش نگاه میکرد بدون اینکه چیزی بگه.
این نگاه خاموش آرش رو تو خواب دچار خفگی و یه اضطراب شدید میکرد، تا جایی که با ضربان شدید قلب و تعریق فراوان از خواب میپرید و تمام روز رو با حس گناه و پوچی سپری میکرد. تو جلسات تحلیل اولیه آرش مدام از رابطه خوب خودش با پدرش میگفت و تأکید میکرد که تمام تلاشش رو برای درمان پدرش انجام داده و هیچ کمبودی تو دوران بیماری اون نذاشته. اما ناخودآگاه یه حقیقت دیگر رو پشت این ظاهر کامل مخفی کرده بود. با رفتن به لایه‌های عمیق‌تر ناخودآگاه آرش مشخص شد که اون تو سالهای آخر عمر پدرش به شدت از بیماری طولانی اون و هزینه‌ها و مراقبت‌های فرسایشی خسته شده بود. تو عمق ناخودآگاهش یه لحظاتی یه میل پنهان و نانوشته شکل گرفته بود. آرزوی این که کاش این وضعیت زودتر تموم شه تا اون بتونه به زندگی شخصی خودش برسه. زمانی که پدرش فوت کرد، این آرزوی ناخودآگاه با واقعیت مرگ تلاقی کرد. سوپر ایگو یا ضمیر اخلاقی آرش این آرزوی پنهانی رو به عنوان یه جنایت روانی ثبت کرد. از نظر روانکاوی فروید چه اتفاقاتی تو خوابهای آرش میافتاد؟ آرزوی سرکوب شده مرگ پدر تو دوران بیداری بعد از مرگ اون تبدیل به یه حس گناه بزرگ و خرد کننده شده بود. ذهن آرش برای جریمه کردن خودش و همینطور برای بازسازی تصویر پدر اون رو تو خواب احیا می‌کرد. اما نه یه احیای شاداب، بلکه به شکل پیکر نیمه جان و یه نگاه سرزنشگر. نگاه خاموش پدر تو خواب در واقع نگاه دادگاه درونی خود آرش بود. آرش خواب پدرش رو میدید، نه به این دلیل که روح پدرش بیقرار بود، بلکه به این دلیل که خودش نتونسته بود خشمها و خستگیهای انسانی خودش رو ببخشه. تحول وقتی رخ داد که آرش تو جریان روانکاوی جرأت کرد با این حقیقت زشت و انسانی روبرو بشه. اون پذیرفت که خسته شدن از بیماری یه والد به معنی نفی عشق نسبت به اون نیست. اون فهمید که خشم و خستگیش رفتارهای طبیعی یه انسان بودن، نه یه جنایت. با رمزگشایی از این محتوای پنهان و مواجهه با حس گناه سرکوب شده، معماری خوابهای آرش هم تغییر کرد. تو آخرین خوابی که اون دید، پدرش دیگه اون جسم نحیف و نگاه سرزنشگر رو نداشت. اون تو آفتاب ایستاده بود و یه لبخند معمولی رو لب داشت. اضطراب‌های روزانه آرش فروکش کرد و فرایند واقعی سوگواری که سالها متوقف شده بود، بالاخره به جریان افتاد. داستان آرش داستان خیلی از ماست. وقتی ما خواب عزیزای از دست رفتمون رو میبینیم، باید از خودمون بپرسیم چه چیزی تو دنیای بیداری ما لنگ میزنه که ذهنمون دست به دامن مرده ها شده. برای اینکه بتونید این ملاقات‌های شبونه رو تحلیل کنید و اونها رو به یه ابزار برای رشد و آرامش روانی خودتون تبدیل کنید، باید یه خودارزیابی عمیق و بیرحمانه رو آغاز کنید. اولین قدم بازخوانی احساسات سرکوب شده است. از خودتون بپرسید وقتی اون فرد زنده بود چه حرفهایی وجود داشت که هیچ وقت به اون نگفتم. چه خشمها، گله‌ها یا ابراز علاقه هایی رو تو دل حبس کردم. چه جنبه ای از رابطه من با اون غیر فعال و بلا تکلیف باقی موند. خواب شما اغلب تلاش ناخودآگاه برای باز کردن اون پرونده های نیمه کار است. قدم دوم بررسی موقعیت امروز زندگی شماست. فرد متوفی تو رویا خیلی اوقات یه استعاره است. اون نماد چیه؟ آیا اون نماد اقتدار، امنیت، عشق بی قید و شرط یا شاید صمیمیت بوده؟ آیا تو زندگی امروز خودتون دچار بحرانی شدید که احساس تنهایی و بیپناهی میکنید؟ ناخودآگاه شما چهره اون فرد رو احیا میکنه تا به شما یادآوری کنه که تو مواجهه با چالش‌های امروز به اون کیفیت‌های روانی نیاز دارید. شما حضور اون را خواب نمیبینید، بلکه نیاز مبرم خودتون به اون احساساتی رو که با اون تجربه میکردید بازسازی میکنید.
قدم سوم مواجهه با حس گناهه. آیا تو درون خودتون احساس میکنید بعد از مرگ اون به زندگی عادی برگشتن یه خیانته؟ آیا شاد بودن شما باعث احساس گناه میشه؟ فروید به ما نشون داد که خیلی از خوابهای تلخ درباره افرادی که از دنیا رفتن مجازات هایی هستن که ایگوی ما برای خودمون تعیین میکنه تا تاوان زنده بودن و ادامه دادن رو بدیم. شما باید از خودتون بپرسید چرا خودتون رو شایسته آرامش نمیدونید و چرا ذهنتون با احیای رنج فقدان سعی داره شما رو تنبیه کنه. مرگ پایان بیولوژیک یه انسانه، اما پایان نقش اون تو ساختار روانی ما نیست. افراد درگذشته تا زمانی که تو ناخودآگاه ما پرونده های باز، حسرت های نگفته، گناه های بخشیده نشده دارن، تو رویاهای ما حضور خواهند داشت. اونها اشباح سرگردان نیستن که از دنیای دیگه ای اومده باشن. اونها تیکه هایی از رویاها، ترسها و تمایلات سرکوب شده خود ما هستند که یه لباس از خاطرات گذشته به تن کردن. فهم این خوابها کلید رهایی از زنجیرهای گذشته و یک قدم بزرگ به سمت آگاهی روانیه. وقتی رمز و راز این پیام‌های شبونه رو باز کنید، دیگه از بیدار شدن با یاد اونها دچار هراس و اضطراب نمیشید، بلکه اون رو فرصتی برای شناخت عمیق‌تر روان خودتون میدونید. حالا زمان اونه که به درون خودتون نگاه کنید. آیا شما هم تا حالا خواب کسی که از دنیا رفته رو دیدید که یه حضور سنگین و فراموش نشدنی تو ذهنتون به جا گذاشته باشه؟ اون تو خواب شما چیکار میکرد و چه احساسی تو عمق وجودتون ایجاد میکرد؟ تو بخش کامنت ها جزئیات و روایت خوابهای خودتون رو بنویسید تا تو ویدیوهای بعدی با ابزارهای روانکاوی از ساختار ناخودآگاه به شکافتن لایه‌های پنهان اونها بپردازید و معانی ناگفته ذهنتون رو با هم رمزگشایی کنید. موفق باشید.